صبح فقط یه زلیخا جلوش بود، الان جلو جوونا هزاران زلیخا. جلو موسی یه فرعون بود، الان تو هر جامعه صدها فرعونه، صدها نمروده، صدها قارونه، صدها سامریه. امروز دینداری مشکله. البته یه مژده هم به جوونا بدم. امام صادق ارواحنا له الفدا فرمود کسی که در آخر زمان دینش را حفظ کند روز قیامت خدا مقامی به او میدهد که سلمان فارسی قبله او رو بکنه. سلمانی که پیغمبر فرمود به خدای علی و قدم قسم آنچه من علی میبینیم سلمانم میبینه، آنچه من علی میشنویم سلمانم میشنوه. ببین تو دیگه چه مقامی داری که این سلمان با این شناسنامش روز قیامت به مقام تو قبله.